فاطمه حیدری هستم، وکیل دادگستری از مرکز وکلای قوه قضاییه. تجربه نزدیک به مرگ داشتم که من سر زایمانم به خاطر بیماری که داشتم و زایمان بعدی که داشتم روح از کالبد جدا شد و من اون دنیا رو به اندازه 1000 سال درک کردم. تجربه‌ای که دارم مربوط به موقع زایمانم میشه که سال 1397 28/1/97 من زایمان کردم. از 2 روز قبلش خدمتتون عرض کنم من هفته 35 بارداری بودم و چون دیابت بارداری داشتم و فشار خون بالا داشتم بهداشت نامه داد که من باید زودتر برم بیمارستان بستری بشم و حالم خیلی بد بود و قبل از اینم که به اصطلاح من بخوام برم برای زایشگاه هر ماهی 1 هفته یا مثلا 2 هفته تو زایشگاه بستری بودم، تحت مراقبت شدید بودم چون بارداری من خیلی پرخطر بود. بعد روزی که رفتم بیمارستان به من گفتن تو حالت خیلی بده، باید بستری بشی و منو بردن زایشگاه بستری کردن و به صورت گفتم باید چون به صورت زایمان طبیعی باید بستری بشی، زایمان طبیعی انجام بدی و دیدن بچه تکون نمیخورن، گفتم پس زایمان طبیعی نمیشه و باید سزارین بشی. و حالا قبلش دکتر قلب و دکترای مختلف اومدن رو سر من با اینکه فشارم خیلی بالا بود و به من اکسیژن وصل بود، چند تا دستگاه به من وصل بود، مثلا یه دستگاه فشار، یکی برای قندم بود، یکی برای قلبم بود دیگه، مثلا به مانیتور کامپیوتر کلا همه وصل بود. بعد منو بردن طلاهامو از من جدا کردن، قیچی کردن، چون اولش قرار بود طبیعی بشه ولی گفتن سزارینه باید طلاهاتو ببری دیگه. طلاها رو که قیچی کردن دادن به مادرم و اون پرستاری که طلاهای منو قیچی کرد داد به مادرم گفت دخترتو خوب نگاه کن شاید دیگه نبینیش. گفت این خیلی حالش خرابه، خیلیش هم دعا کنین بچه‌ش رو بتونیم سالم در بیاریم. و منو که بردن با ویلچر و بردن داخل اتاق عمل، بعد من اونجا قبل از این که وارد اتاق عمل بشم یه حاله سفید رنگی رو خیلی انگار خیلی قدش بلند و خیلی به صورت هیکل ولی سفید بود دیدم و حس کردم این که اینجا ایستاده این حضرت اسرائیله و من خودم از خدا اونجا خواستم، هنوز هوشیاری داشتم، از خدا خواستم که خدایا اگه قرار بچه من سالم به دنیا بیاد من از دنیا نبر، بذار برای بچه‌م مادری کنم، بچه‌م بی مادر بزرگ نشه، چون مادر خودم هم بی مادر بزرگ شده بود و خیلی سختی کشیده بود، دوست نداشتم بچه من اینجوری بدون مادر بزرگ بشه و اینو از ته دل خواستم. گفتم من از این دنیا هیچی نمیخوام، هیچ چیزی به این دنیا دلبسته نیستم، این دنیا هیچ کاهی برام نمیارزه، فقط به خاطر بچم که براش خودم رو وقف بچم کنم و مادری کنم. و بعد منو که بلند کردن رو تختم گذاشتن 1 ساعتی مشغول بودن، منو بیهوش نکردن، بی‌حسی، آمپول بی‌حسی از کمرم زدن. بعد من که پاهم شل شد، مثلا وقتی داشتن منو عمل سزارین انجام میدادن من دیدم که صدای بریدن بدنم رو شنیدم که داشتن دکترها و دکتر نبودن، همه از این پرستارا و انتر توی بیمارستان و ماما بودن که انجام میدادن و دکتر اصلا رو سر من اون لحظه نیومده بود و 1 ساعت طول کشید، از ساعت 6 تا ساعت 7 طول کشید تا بچه رو خارج کردن. صدای گریه بچه رو که شنیدم خوشحال شدم و بهشون گفتم بچه رو بدین نشون بدم، گفتن باید بچه رو تمیزش کنیم بعد بیاری. یا بچه رو که تمیزش کردن آوردن من بوسیدمش و همون که بوسیدمش دیگه هیچی نفهمیدم. بعد یهو دیدم بالا روی سقف هستم. بعد من خودم رو بالای سقف دیدم و دیدم که قشنگ به صورت حس میکردم، درک میکردم که من دست و پا دارم، بدن دارم، مثلا همه چیز دارم ولی حاله هستم، یک حاله ای از
یعنی مثلا جسم نیستم، کالبدی نیستم و دیدم یه خانومی افتاده روی تخت و اینا دارن 4-5 تا 5 نفر بودن رو سرش دارن کار میکنن و این که دیدم تمام تخت و تمام اون اتاق عمل خون برداشته بود، کاملا خون برداشته بود و یکی از اون خانوما به خانم دیگه گفت زنگ بزنین دکتر بگین بیمار خونریزی کرده و خونش بند نمیاد، رحمش خونریزی کرده، باید رحمش رو برداریم. بعد اون یکی گفت نه این بچه نداریم، بچه اولشه، اگه برداریم دیگه نمیتونه بچه دار بشه، گناه داره، شاید بخواد بچه دار بشه، زنگ بزنیم دکتر یک کاری بکنه. زنگ زدن دکتر توی همون بخش، توی همون طبقه، تو اتاق 3 تا اتاق اونورتر از اتاق عمل در حال صبحانه خوردن بود که من یک لحظه گفتن دکتر زنگ بزنین. من دکتر رو دیدم که روی یک میز سفید کوچیک و صندلی سفید نشسته بود، داشت صبحانه میخورد و گفت باشه میام صبحانه‌ام تموم بشه. گفت بعد اون خانومه بهش گفت بیمار داره میمیره، بعد تو میگی صبحانه بخورم، باشو بیا که این الان نمیدونیم چه کار کنیم، این داره میمیره و فشار من با اینکه قبلش 24 بود به خاطر خونریزی فشارم افتاد و اینکه فشارم افتاده بود و هوشیاریم اومده بود کاملا پایین و اصلا بدن من هیچی رو حس نمی‌کرد، ولی من بالا بودم میدونستم که این منم و بیشتر دوست داشتم برم سمت دخترم و دخترم رو دیدم دارن لباس تنش میکنن. بعد همون حین بابای دخترم دیدم پشت اتاق شیشه‌ای اتاق عمل ایستاده و به یکی از خانوما میگه بچه‌مو میخوام ببینم و اون خانم میگه نمیشه، من عکس میگیرم، ازش عکس میگیرم، شما با عکس ببینیم. و اون خانم اومد از بچه من عکس گرفت و عکس رو برد به اون آقا نشون داد، بابای دخترم هم که عکس رو به اصطلاح با گوشی خودش از رو اون عکس گرفت و برای خواهراش ارسال کرد. گفت بچه من به دنیا اومد و برای 2 تا خواهراش ارسال کرد و خوشحال بود، ولی از اینکه بچه به دنیا آمد خوشحال بود ولی مادرم مثلا خیلی ناراحت بود، گریه میکرد. پشت در اتاق عمل نبود مادرم، ولی پایین بیمارستان بود و چون همسرم اومده بودن انگار بالا، مادرم رو نمیذاشتن بیاد بالا و مادرم پایین بود و قصه میخورد که من تو اتاق عملم و دعا میخوند که من مثلا حالم خوب باشه، چون پرستارا و همون انترا که توی رو سر من بودن به همسرم گفتن مادر حالش خیلی وخیمه ولی بچه حالش خوبه. بعد خان دکتر که اومد روی سر من گفتن یک راه داره که باند و گاز بذاریم توی رحمش و این باند و گازایی که بذاریم باعث میشه که خونریزیش بند بیاد و باند و گاز گذاشتن و با اینکه خیلی از من خون رفته بود باند و گاز گذاشتن و رحممو دوختن و جای رو بخیه زدن و دوختن. بعد در همین حینی که داشتن میدوختن من به سمت بالا کشیده شدم که دیدم روی پشت بام بیمارستان هستم، بیمارستان امام رضا و در همین حین همسرم رفته بود توی حیاط بیمارستان، قسمت آبدارخونه، قسمتی که چای میریزم، قسمتی که با گوشی صحبت میکرد و مادرم هم چند قدم اونورترش فلاکس رو برداشته بود که بره چای بگیره و در همون که همسرم به مادرم گفته بود حالش خیلی وخیمه، معلوم نیست زنده بمونه، همینطوری گفته بود به مادرم و مادرم خیلی گریه میکرد، قصه میخورد. در حینی که چای میخواست بگیره یک آقایی میخواست جا بزنه، این گفت برو کنار، اعصابم خورده، دخترم مریضه، حالش بده، بعد میخوام چای بخورم. بعد فلاکس رو که چای کرد رفت نشست تو اون قسمتی که مال همراهین هستن، توی یک حالت اتاقکی داره، اونجا نشست. یک اتاق بزرگه که همه فرش داشت و همه همراه ها اونجا بودن. بعد گوشیشو برداشت و زنگ زد به خاله خودش، چون خاله مادرم زن خیلی مؤمنیه و چون مادرش در 5 سالگی به رحمت خدا رفته و این هر کاری داشت به خالش زنگ میزد
یعنی ما که روزی 3-4 بار به مادرمون زنگ میزنیم، اون باز روزی 3-4 بار به خالش زنگ میزد، تماس گرفت. بعد در حینی که داشت با خالش زنگ میزد، من متوجه شدم، درک کردم که داره شماره خونه خاله را میگیره و در یک لحظه خودم رو خونه خاله دیدم. ولی یک بدنم یک به اصطلاح یک روحم، یک نگاه هم، بهتر بگم نگاه هم، یک نگاه هم جای مادرم بود که چی کار میکنه، یک نگاه هم جای خونه خاله بود، یک نگاه هم جای تخت بیمارستان روی اتاق عمل به دخترم بود که مثلا دخترم داشتن لباس تنش میکردن و اینکه تمیزش میکردن و داشتن به اصطلاح اندازه هاشو میگرفتن، کف پاشو مهر میزدن و نگاه هم به دخترم بود. بعد وقتی که خونه خاله زنگ زد، آمنه دختر خاله مامانم گوشی رو برداشت، چادر سرش بود، داشت میرفت مکتب، چون ایشون طلبه هستن، داشت میرفت مکتب و مادرم گوشی رو برداشت، گفت که احوال پرسی کردن، گفت دخترم بیمارستان زایمان کرده، حالش بده، در حالی که گریه میکرد به آمنه گفت و آمنم به اصطلاح گفت باشه گوشی رو بده به خاله. گوشی رو داد به خاله. گفت خاله جان با حالت گریه برای دخترم دعا کن. برای دخترم دعا کن، دخترم حالش خیلی وخیمه، بعد بیمارستانه. بعد خاله یکم مامان رو دلداری داد، گفت قصه نخور، دعا میکنم انشالله خدا شفاش بده، خوب میشه، نگران نباش، دعا میکنم. و گوشی رو گذاشت، دستاش میلرزید خاله. رفت سمت، با اینکه توی آشپزخونه دستشور مثلا میتونست وضو بگیره، ولی رفت تو حیاط، از تو حیاط وضو گرفت. بعد چون حالش خوب نبود، از این خبر شنیده بود، یه خورده ناراحت بود، تو خودش داشت فکر میکرد که اگه این مثلا یه کارش بشه، بچه‌شو کی میخواد بزرگ کنه تو ذهنش. من اینو میتونستم درک کنم، فکر و ذهن خاله رو میتونستم بخونم و میدونستم اون الان داره چی فکر میکنه. اینو به من اصلا درک بدونی که خود من بخوام درک میکردم. خاله رفت وضو گرفت و چون ناراحت بود، حواسش نبود تو آشپزخونه وضو بگیره و رفت تو حیاط. قشنگ جا شلنگی داشتن، شیر رو باز کرد، به اصطلاح نشست و وضوشو گرفت و اومد چادرش رو پوشید و شروع کرد به نماز خوندن. 2 رکعت نماز برای من خوند، سوره هم برای من خوند. بعد گفت خدایا این فاطمه عزیزم، فاطمه جیگرم، فاطمه نفسم زنده بمونه، به حالت گریه و تضرع. و بعد سجده کرد و خیلی دعا میکرد، امن نجوب میخوند. بعد یه چیز دیگه که من اونجا درک کردم، دیدم، خونه خاله بود. خونه خاله و خود خاله نورانی بودن، یعنی اینقدر نور داشت خونه خاله، قشنگ تو متفاوت بود از ساختمونای اطراف خونه خاله. قشنگ مشخص بود که فقط همین خونه نور داره، یعنی خونه‌های اطرافش نور نداشتن. با اینکه روز بود، صبح بود، ولی خیلی مثلا یک نوری داشت که مشخص بود که این نور از این خونه. و خود خاله هم خیلی به اصطلاح خیلی نورانی و اینکه خیلی آرام بخش بود، یک نور بسیار لذت بخش و آرام بخشی ازش ساطع می شد. بعد در حینی که خاله داشت دعا می‌کرد، من یهو کشیده شدم دوباره سمت مادرم و دیدم حواس به اصطلاح اون نگاه هم که به مادرم بود، اونجا نگاه هم دیگه فقط اونجا بود. مادرم داشت چای میریخت و همطوری دعا میخوند و گریه میکرد. بعد من یه آقایی رو دیدم در کنار اونورتر از مادرم که داشت با تلفن صحبت میکرد. من درک کردم که ایشون چی دارن میگن، با تلفن صحبت میکنن، با چه کسی دارن صحبت میکنن. و اون طرف خط یک دوستی داشت این آقا که اون دوستش قاتل فراری بود و پشت خط تلفن داشت باهاش صحبت میکرد و اون دوستش کرج بود، این آقا مشهد بود که از توی بیمارستان داشت صحبت میکرد. و در حینی که داشتن صحبت میکردن، داشتن برای دزدیدن طلاهای خانم نقشه میکشیدن و همینطوری که داشتن صحبت میکردن، من دیدم یک سیاهی و یک
هاله سیاه و یک هاله خیلی بدبو و سیاه اطراف این آقا رو گرفته و هاله‌های بسیار سیاه شبیه کرمانند که میدونستم اینا بچه‌های شیاطین هستن. روبروی این آقا بودن و هی وارد بدنش میشدن، از دهانش وارد میشدن و از پایین بدن این آقا خارج میشدن و این آقا داشت نقشه میکشید که چطور طلاها رو بدزدن و به پولی به جیب بزنن. بعد من اینا رو که دیدم خیلی وحشت کردم و اونجا دیدم که و اگر یک انسان زنده اون صحنه رو میدید و اون چهره اون آقا و اون بچهای شیطان رو میدید که از دهان این آقا وارد میشن، هر حرفی که آقا میزد این بچهای شیطان وارد دهانش میشدن و از پایین این آقا از خارج میشدن و خیلی حاله سیاه وسط قلب و دور این آقا وسط سینه این آقا احاطه کرده بود. بعد از این قضیه به صورت ناخودآگاه من کشیده شدم سمت بالا و متوجه شدم حالم خیلی وخیمه و حالت بدنم که روی تخت اتاق عمل بود بسیار وخیم بود که هوشیاریم بسیار پایین بود و علائم حیاتیم کم کم داشت قطع میشد. بعد من به صورت ناخودآگاه کشیده شدم داخل به سمت بالا که حالت یک تونل نور میشه گفت و نورهای بسیار زیبا و آرام بخش و من بسیار لذت بردم از اون دیدن نورها و اینکه نورها رو حس میکردم، اینکه داخل این تونل هستم و داشتم به سمت بالا میرفتم و همینطوری من خودم شده بودم یه نور بودم و یک نوری اون ته تونل بود و میدونستم باید خودم رو به اون نور برسونم و اون نور آرام بخش داخل تونل که کشیده شدم این تونل نورای رنگ و رنگ خیلی خوشگلی داشت و خیلی لذت بخش بود. اصلا این نور قشنگ و این لذت بخش رو هیچ جای این دنیا کسی نخواهد دید. یعنی رنگایی داشت که اصلا رنگاش انگار زنده بودن، با آدم حرف میزدن و مثلا درک میکردم که انگار اینا هر کدومشون زنده بودن و برای خدا بودن. یعنی یه حالتی انگار یک حالت خیلی آرام بخش که اصلا نمیتونم توصیفش کنم براتون. یه لذتی داشت که من دوست دارم دوباره برم داخل اون تونل و اصلا از اون تونل خارج نشم، چون تونل بسیار آرام بخش بود و من خیلی لذت بردم. و داشتیم به سمت بالا که میرفتیم یک پسر 7 ساله‌ای که تو همون بیمارستان به صورت آتش سوزی سوختگی داشت، ایشون هم روحش از بدنش خارج شده بود و همراه من بود و یک پیرمردی هم که فوت کرده بود اونم روحش همراه من بود و داشت می اومد به سمت همون نوری که اون ته تونل بود و من باید به اون نور میرسیدم و هدف من اینو میدونستم، درک میکردم باید به اون نور برسم تا جاودانه بشم، باید به اون نور برسم. اون نور انگار مقصد من بود، من باید به اون نور میرسیدم، جایی که حالا بهش میشه گفت یا هر چی، ولی اون نور مقصد من بود، من باید به اون نور میرسیدم. اما وسط راه انگار طبقه اول آسمون شاید میشه گفت اسمشو بذاریم، من حس کردم یک نفری همراه منه، یک نفری از جنس نور همراه منه و اون هادی منه، یعنی کسی که از اول عمر با من بوده، از وقتی که من به صورت جنین بودم و در بطن مادرم بودم اون همراه من بوده و همیشه مراقب من بوده و منو دوست داشت، منم خیلی دوستش داشتم، یک حس خیلی خوبی نسبت بهش داشتم و اونجا به من گفت ببین چقدر اینجا قشنگه، چه حس خوبی داری تو
تو الان سر زایمان که فوت کردی مثلا بدون حساب کتاب وارد بهشت میشی، بدون هیچ حساب کتابی وارد بهشت میشی. و من گفتم دخترم چی؟ بعد همون نور به من فهمون، به من درک کردم. یعنی این صدا تو وجود من پیچید که دخترت در کنار مادرت بهترین زندگی رو خواهد داشت و به درجات عالی میرسه. و من گفتم نه اصلا امکان نداره، من نباشم نمیتونم. گفت چرا؟ من دخترت به درجات عالی میرسه و شاید کمبود مادر داشته باشه، اما اینجوری نیستش که خیلی بدبختی بخواد بکشه یا مثلا، و تو به صلاحته که بمیری. و چون بعد از این اگر بخوای زنده بمونی خیلی سختی میکشی و خیلی متحمل عذاب و رنج هایی خواهی شد که میگی ای کاش هم موقع مرده بودم سر زایمان. اما حداقل تا 10 سال اول سختی میکشی. اما من دوست داشتم که به اصطلاح برگردم فقط به خاطر دخترم، با اینکه اونجا خیلی لذت داشت، با اینکه خیلی نور خوبی بود، ولی من میخواستم به خاطر دخترم فداکاری کنم و گفتم به خاطر دخترم برگردم تا دخترم رو بزرگ کنم و این بی مادر بزرگ نشه. بعد نور که همینطوری با من داشت صحبت میکرد و حرفاش میفهمید، زبونی صحبت نمیکردیم، حرفاشو میفهمیدم. گفتم فقط دوست دارم برادرم رو ببینم کجاست. و همین لحظه‌ای که گفتم برادرم رو ببینم کجاست، یهویی اصلا بدون چشم برهم زدن یهویی توی فرود اومدم جای روستامون که برادرم اونجا به رحمت خدا رفته و دفنش کردن. و من قشنگ انگار قبرش پله داشت. من وارد قبرش شدم و دیدم که یک اندازه یک اتاق 3x5 مثل 15 متر قبرش بود و انگار 15 متر بود و کنار قبر برادرم قبر شهید پسرعمومه ولی قبر پسرعمومو خیلی بزرگتر دیدم از قبر برادرم. بعد دیدم برادرم روی تخت نشسته، روی تختی که دقیقا همون جایی که جنازه برادرم رو کفن کردن گذاشتن. من دیدم نشسته و میوه دستشه و داشت میوه میخورد. بعد بهش گفتم سلام من اومدم. بعد گفتش که این میوه ها رو کی برات آورده؟ بعد گفتن که اینا رو عمه ربابه برام آورده، چون عمه ربابه هم قبلش براش فاتحه خونده بود و اون میوه ها رو بهش رسیده بود. بعد گفتم تو اینجای خونت؟ بعد گفت نه بیا بریم. در قبرش به سمت شمال درب داشت و دربش به روی باغ بزرگ وصل می شد و من از اون باغ انگار وارد اون باغ شدیم من و برادرم و من خیلی خوشحال بودم که برادرم رو می‌بینم. من خیلی برادرم رو دوستش داشتم. وقتی که این برادرم که بهترین برادرم بود از توی تمام، من 10 تا برادر دارم و از تو همه این برادرام حالا تنی و ناتنی 10 تا میشن. بسیار این برادرم آقای و مرد خوبی بود و رفیق من بود، دوست من بود. وقتی که فوت کرد من خیلی ضربه روحی بدی خوردم و تا مدت‌ها افسردگی و ناراحتی داشتم و خیلی خوشحال بودم که اون لحظه برادرم میبینم. بعد برادرم توی دنیا رنگ پوستش سبزه بود، متمایل به سیاه مشکی سبزه بود، خیلی سبزه بود، نه سیاه پوست ولی سبزه بود. ولی اونجا سفید بود، اونجا خوشگل بود، لباس کلا سفید تنش بود، ولی لباسش اینجوری نبود بالا تا پایین سفید باشه، انگار پیراهن سفید شلوار سفید، ولی پیراهنش اینجوری نبود تو شلوارش بخواد بزنه. من به صورت این میدیدم که این کلا سفید، صورتش هم سفید بود ولی همون سیبیلاشو داشت، همون سیبیلایی که مثلا روز آخری که اومده بود خونه مامانم و من دیدمش سال 83 فوت کردن، 16/2/83 تصادف کردن با موتور و فوت کردن و من به همون شکلی که روز آخر اومده بود خونه مامانم روز اول عید 83 بود همون شکلی دیدمش. و اینکه بعد با هم دیگه
صحبت میکردیم من گفتم که گفت تو باید برگردی به خاطر دخترت که دخترت مواظب مریم و دخترت باشی. مریم دخترشه و میگفت که تو باید مراقب دختر منم باشی، مراقب دختر خودت هم باشی. بعد اونجا خیلی جای خوب و خوش آب و هوایی بود و با هم توی باغ قدم میزدیم. یک درختی دیدم که چند نوع میوه داشت این درخت. سیب داشت، موز داشت، پرتقال داشت. بعد گفتم چه درخت جالبی، چند نوع میوه داره. گفتم اینا درختاش چرا اینجوریه، چرا چند تا میوه داره. بعد اون طرف باغ برادرم رو دیدم سوخته بود، انگار آتیش گرفته بود، سوخته بود و گفتم چرا اون ور باغ سوخته؟ گفت یادته بچه بودم گنجشک میزدم؟ گفتم گفت اینو به خاطر گنجشکا که زدم سوخته. بعد گفت که اونجا که رفتی اگر برگشتی از سمت من نذر و صدقه بده که این سمتی که سوخته برای گنجشکا نذر و صدقه بده تا خدا منو ببخشه این طرف باغم هم آباد بشه. بعد یه چیزی دیگه به من گفت 100,000 تومان یک نفری از من میخواد، تو باید بری این 100,000 تومان رو اون آقا رو پیدا کنی بهش بدی و اون زمان سال 83 میخواد که من اون آقا رو بعد از که به هوش اومدم، بعدن که یادم اومد پیدا کردم و ازش حلالیت طلبیدم و حتی 1,200,000 بهش دادم به جای 100,000 تومان، چون بهش گفتم مثلا پول مبلغش زیاد شده من اینقدر میدم، چون در وضع بعدی هم زندگی میکرد توی روستاهای خانومش بود که همسایه روبروی خانومش بود که اون آقا رو پیدا کردم. حتی میتونم اون آقا رو بیارم که مثلا بگم که بله همچی چیزی بوده. بعد من که با داداشم صحبت میکردم گفتن به من گفت بیا بریم 2 نفر آمدن دیدنت. گفتم کی اومده دیدن من؟ گفت مادر بزرگا. گفتم مادر بزرگا مادر مادرم و مادر مادرش، یعنی مثلا فقط مادرها اومده بودن و من تعجب کردم پدر بزرگم چرا نیومده بود، پدر مادرم، چون ایشون روحانی بود و آدم خیلی خوبی بود ولی من اصلا ایشون اونجا ندیدم و سمت من نیومدن. گفتن یه جایی هست که اجازه نداره بیاد اینجا، یک جایی بودن که به اصطلاح توی یک قسمتی دیگه بودن که پیش اونا نبودن و گفتن اجازه نداره بیاد اونجا و من مادر بزرگمو که بهش میگفتیم بیبی مریم، البته من مادر بزرگمو ندیدم چون در 5 سالگی مادرم فوت کردن و از دیدن من خیلی خوشحال شد و خیلی به من ابراز علاقه کرد و من خیلی دوستش داشتم. یک زن بسیار نورانی و ازش خیلی نورای خیلی آرام بخشی انگار ساطع میشد، یعنی خیلی من دوستش داشتم، بیش از حد دوستش داشتم، یعنی از مادرم هم انگار بیشتر دوستش داشتم و به من گفتن که تو باید برگردی و ما دعا میکنیم برات. و من بهش گفتم چرا تو مادر منو تنها گذاشتی، زود مردی. مادر من بچه نداشت و مثلا مادر من به اصطلاح هنوز خودش بچه بود، مادر منو تنها گذاشتی. گفت نه، از لحظه‌ای که منو داشتن میبردن دفن میکردن من کنار مادرت بودم و مادرت پالخ از در خونه داشت میامد پشت سر جنازه من میومد، من دستشو گرفته بودم، من بغلش میکردم که من دستشو گرفته بودم که به پاهاش خار نره و هیچ کس حواسش نبود که مادرت پالخ داره میاد دنبال جنازه من. و گفت من همیشه تا همین الان الان فهمیدم تو آمدی اومدم اینجا، وگرنه من همیشه پیش مادرت هستم و الان مادرت توی بیمارستانه. و گفت به این نشون که یه صحنه‌ای رو به من نشون دادن انگار زندگی کردم اون صحنه رو که مادرم داشت توی خونه خودش داشت غذا میخورد، یهو غذا به گلوش گیر کرد و داشت خفه میشد و مادر بزرگم اونجا نشون داد که به پشتش میزد و باعث شد که مادرم خفه نشه و کنارش بود، مراقبش بود. بعد مثلا نشون داد که مادرم 5 صبح داشت میرفت سر کار و یک سگ دنبالش بود و مادر بزرگم اونجا مراقب بود که سگ نه سمت مادرم رو گاز بگیره
و واقعا هم اینا رو به من نشون داد و من دیدم، یعنی منو برد تو کوچه خودمون توی روستامون و من اون صحنه رو دیدم که حتی بعدها مادرم، من اون موقع 18 سالم بود که اون صحنه که مادر بزرگم به من نشون داد و بعدها که مادرم به من گفت من 5 صبح که رفتم سر کار سگ دنبالم کرده بوده ولی یهو وایستاد، من از اونجا بهش گفتم مامان دیگه نمیخواد بری سر کار و نذاشتم مامانم دیگه بره سر کار و به صورت جدی دیگه جلوشو گرفتم و من خودم از 18 سالگی کار کردم. به جای مادرم گفتم تو شما دیگه سر کار نرو. و بعد اینکه مادر بزرگم اینا رو به من نشون داد و من سراغ پسر خالم رو گرفتم. یکی از پسر خالم در جوانی 18 سالگی فوت کرده بودن. گفتن این آقا، پسر خالم گفت رفته در یک منطقه دیگه داره درس یاد میگیره و مراقب زمینی ها هست و مراقب بچه های زمینی ها هست. گفت میره اونجا. گفتم مگه میتونه بره؟ گفت آره. گفت میتونن برن، هر کسی که اینجا هست. اینجا اینجوری نیستش که تموم شد، همه علم ها اینجاست. اینجا خیلی علم یاد میگیرن. اینجا مثلا انگار دانشگاه داره، انگار خیلی آموزش میبینن، خیلی چیزای دیگه یاد میگیرن. و بچه‌هایی هم که از مادر من فوت کرده بود، مادر من 3 بچه 6 ماهه از دست داده بود و اونا هر کدوم بزرگ شده بودن و با همون صادق پسر خالم رفته بودن دنبال علم و آموزش و من اونا رو ندیدم، اما به من درک کردم و فهمیدم. بعد یه جوی آب خیلی قشنگی داخل باغ بهشت مادر بزرگم بود که من بهش گفتم چه آب خوبی، چقدر این آب و من دوست دارم. گفت میتونی بری داخل آب بازی کنی؟ گفتم میتونم. بعد یهو خودم رو تو آب دیدم و داخل یک قطره آب جا شدم و بسیار لذت بردم. یعنی من بدونی که غرق بشم، بدونی که نفس تنگی بگیره منو، بدونی که بترسم، داخل جوی آب اینطوری برای خودم شنا میکردم و داخل یک قطره از قطره های آب جا شدم و لذت میبردم و بیرون رو میدیدم و خیلی لذت بخش بود. برای خودم بازی میکردم، میرفتم میومدم تو همون جوی آب. بعد مادر بزرگم دیدم که یک مجمع خیلی بزرگی وقتی اومدم از بوقلمون و میوه های دیگه کنارش بود و من گفت اینا رو آوردیم که تو بخوری. من مثلا اراده میکرد براش اونجا حاضر میشد و به من گفت تو باید از اینا بخوری و من برای تو آوردم و من هر چقدر که اون بوقلمون رو میخوردم هم خوشمزه بود، هم سیر نمیشدم و هم دوست داشتم بخورم، ولی خیلی خوشمزه بود. بعد این که از اونجا من اومدم، هرچی من گوشت بوقلمون میگیرم چون به خوشمزگی اون نیست دوست ندارم بخورم. یعنی چون میگم این اصلا مزه نداره، چیه این، لذیذ نیست. اون لذیذ بود و دوست ندارم بخورم. و یه چیز دیگه هم که بود، سیب دوست داشتم اونجا سیب بخورم ولی نتونستم سیبو بخورم و این سیبو انگار نتونستم، که یعنی اراده کردم سیب بخورم ولی سیبو نشد بخورم. حالا این خواست خداوند بود برای اینکه من نتونم اون سیبو بخورم. البته سیب مال باغ برادرم بود که کنار هم بود. بعد من با خودم گفتم مگه داداش من توی تربت جام توی روستا دفن نیست؟ قبر مادر بزرگ منم که تو مشهد دفنه، چرا این دوتا کنار هم باغ دارن؟ بعد گفتن نه اون قبر که نیست، تو الان اومدی تو برزخ ما کنار همین. گفت برزخ انسان‌های مؤمن کنار هم هستن، کنار فامیل هستن و کنار هم هستن. بعد مادر بزرگم بسیار خانم مؤمنه‌ای بوده که در 25 سالگی به خاطر اینکه نامادریشون با آجر به کمرش میزنه و ایشون عفونت و خونریزی داخلی میکنه و اونجا دکتر هم نبوده، به اصطلاح فوت میکنن، به اصطلاح انگار کشته میشن. حالا نامادریشون خدا رحمتشون کنه، سر تقصیراتشون بگذره. ایشون هم بعد چند سال فوت کردن. البته من ایشون رو دیدم و با من مادر بزرگشون رو انگار میشد مادر بزرگ و زن باباشون، انگار من ایشون در زنده بودنشون دیدم و بارها
که خونه ما می اومد میدونستم که این و قبلش مادرم گفته بود که این مادر منو کشته. اونجا انگار مادر بزرگ من مأموریت داشت هر روز بره اونو با آجر بزنه و اون بمیره زنده شه. میمرد زنده میشد. حالا به غیر از اون خود مادر بزرگم منو نشون داد. گفتم الان من هر سی اون میومد خونه مامانم من راش نمیدادم. میگفتم تو و مادرم ناراحت میشد. میگفت نه ولش کن، پیره، گناه داره، چیکارش داری؟ ولی من باش برخورد بدی داشتم که اون باعث شده بود که مادر من یتیم بزرگ بشه. حالا پدرشون بود ولی به نظر من آدم از مادر یتیم میشه. و اینکه اونجا مادر بزرگم به من نشون دادن که گفت تو به خاطر من خیلی قصه خوردی که من زود فوت کردم، ولی من همیشه کنار مادرت بودم و اینم جایگاه زنبابام که زنبابا رو نشون میداد هر روز باید با یک آجر و چنان درد داشت که دوست داشت، میگفت ای کاش هیچ وقت از مادر زاده نشده بودم. روز یک بار مأموریت داشت که بره با آجر اینو بزنه و اون همون درد رو تحمل میکرد، درد بسیار شدید، و میمرد و زنده میشد چون قتل انجام داده بود. بعد از قسمت باغ بهشت که به اصطلاح من یهو فکر یاد پدر بزرگ خودم افتادم که چه کار میکنه و یاد یکی از فامیلامون افتادم که چه کار میکنه و فوت کرده. بعد یهو اون فامیلمون که آقا هستن به من نشون دادن. جالب اینجایی که مثلا به یاد هر کی که بودم منو توی همون منطقه‌ای که اون آقا فوت کرده بود نشون میدادن، تو همون قبرستون نشون دادن که توی یک باغی هستن و ایشون حاجی بودن، خیلی مؤمن بودن و تا زمانی که کهولت نداشتن نماز زیاد میخوندن، خیلی مکه رفته بودن، خیلی آدم تو دنیا بهش خیلی میگفتن حاجی و خیلی آدم درستی بود. اما من اونجا دیدم این آقا لخته، این آقا لخت بود و هیچ چی تنش نبود و به صورت میمون داشت رو دست و پاش راه میرفت و داشت از توی باغ خودش از روی جدول داشت لوش میخورد. به آب کثیف ما میگیم لوش. داشت چرکابه کثیف میخورد و تمام بدنش، عورتش همه دیده میشد و مثل میمون از این درخت به اون درخت میپرید و به پر میکرد توی سطح زمین. بعد من از این همراه هم پرسیدم، نوری که همراه من بود، گفتم این چه کار کرده که این مجازاتشه؟ تو قیامت همینطوری باید باشه. گفتم چه کار کرده؟ گفت این زنا کرده. گفت این از زناکارانه. این رابطه نامشروع داشته بدونی که با محرمیت بخونن یا بدونی که طرف راضی باشه، هم زنا کرده و هم تجاوز کرده و این گفت به خاطر اینجوری شده. بعد از این قضیه یهو کشیده شدم سمت یه قسمتی که حالت دره بود و حالت یک دره بود، اما تو اون دره به اصطلاح آتش و اینا نبود، اما تو اون دره یه خونه بود، یه خونه خیلی بزرگ بود و اون خونه حدود 160 متر بود و دقیقاً 160 متر بود. آره. و تو اون خونه بشکه گذاشته بودن، بشکه‌های مختلف مثل بشکه‌های نفت و چند تا هیولای سیاه رو سر بشکه‌ها بود و داشت به اصطلاح آتش میریختن. و من آقایی رو دیدم اونجا که به من درک کردن، به من گفتن این آقا میرفت تو بشکه حالت قیر بود، بشکه قیر مذاب، توی بشکه کرده بودنش و میرفت توی بشکه و سرش میومد بالا، هی سرش آتش میکردن، دوباره میکردن تو بشکه، میومد بالا، میمرد، زنده میشد. گفتن این چیکار کردن؟ و در این حال من درک کردم، فهمیدم این آقا داشت آتش میخورد، این آقا مال یتیم خورده بود. این آقا به من گفتن این آقا حق الناس کردنشه، این آقا مال یتیم خورده، این آقا ظلم کرده و الان اینجا گرفتاره، تا 50,000 سال گرفتاره و بعد از 50,000 سال
شاید پاک بشه و بتونه بره سمتی که یکم راحت تر باشه. و این اینجوری نبود که روزی 1 مرتبه 2 مرتبه باشه. اون آقا یک سره باید اونجا عذاب میکشید، یک سره، یعنی اصلا به هیچ عنوان راحتی از اون نداشت و باید آتش رو میخورد. بهش اون هیولاها بهش آتش میدادن و سرش رو میکردن توی قیر، آتش میدادن، سرش باز میمد بالا، آتش رو میکردن تو دهانش، باز دوباره سرش میرفت تو قیر، میمرد و بسیار وحشتناک بود. و کنار اون آقا باز من یه آقای دیگر رو دیدم که اونم توی آتش داشت میسوخت. گفتم این چرا توی آتش داره میسوخت در یک اتاقکی؟ گفت این از تجاوزکاران و زناکارانه. بعد من تعجب کردم چرا اون کسی که زنا کرده بود مثلا لخت بود و اونجوری بود و این کس اینجوری. به من گفتن چون اون نماز میخون و حج رفته بود، اون به آتش به اون کار نداشت و اون باید اینجوری عذاب میدید، عذاب برزخی. و آقا باید این شکلی می بود، ولی به خاطر این آقا نه، این آقا کلن به افراد خیلی زیادی این کار کرده و حتی باعث شده که یک دختر خودکشی کنه به خاطر اینکه بهش تجاوز کرده بوده به یک دختر 15 ساله و اون دختر 15 ساله هم خودکشی کرده و این آقا باید تو آتش بسوزه به خاطر اینکه اون باعث خودکشی این شده، چون اون دختر میترسیده، از ترس آبروش خودکشی کرده و گفت این آقا تا قیام قیامت اینجا در عذابه. بعد من از اون صحنه خیلی ترسیدم، دوست داشتم برم یک قسمت دیگه‌ای که ببینم مثلا راحت تر باشم و که این عذابا رو نبینم و واقعا حالم بد میشد. بعد وقتی که حالت انگار طبقه دوم آسمان به همون همراه نور رفتم و اونجا دیگه مادر بزرگم اینا نبودن و من دوست داشتم دوباره برگردم پیش مادر بزرگم، اما به من گفت بیا بریم یه چیزی دیگه بهت نشون بدم و من یک نفر دیگه از اقوام رو دیدم که صحرای بیا وارد یک صحرای خشک شدیم. بعد از صحرا 3 تا کوه به صورت مثلث بودن و وسط این کوه یک باتلاق بود و این باتلاق این آقا رو دیدم که داخل باتلاقه هی میرفت پایین میومد بالا، داخل باتلاق داشت غرق میشد ولی غرق نمیشد. 5 تا گوسفندم کنارش بودن و داشتن باهاش غرق میشدن. بعد ازش پرسیدم که چرا تو رو آوردن اینجا؟ گفت من این 5 تا گوسفند مالی خانومی بوده خوردم حقشو و باید بری برای من حلالیت بطلبی. که من بعد از این که اومدم این دنیا حلالیت طلبیدم برای اون آقا و اینکه نمیگم اون آقا کی بود ولی اون آقا از اقوام بود که 5 تا گوسفند اون خانم رو خورده بود و به خاطر همین اونجا عذاب میشد و اینکه اون آقا تازه فوت کرده بود، یکی از درگذشتگان تازه بود و به من گفتن شب اول و من اینو دیدم، اون آقا شب اولی که فوت کرده بود که بردنش داشتن نکر منکر که توی قبر از این آقا سوال میکردن، این آقا قبرشون تو مشهد هستش، بعد سوال میکردن ازشون، ایشون با اینکه اسامی خیلی مؤمن و نمازخون بودن، اسامی تمام پیامبر و یگانگی خداوند اعتقاد داشتن، ایشان رو با گرزهای آتشین میزدن و من اونجا دیدم که وقتی که دارن میزنن همین برادر مرحومم و یک پسر خالم و یک نفر دیگه که من نمیخوام اسمش رو اینجا بگم که فوت کرده بود، دیدم رفتن جلوی به اصطلاح اون هیولاهایی که داشتن گرز آتشین میزدن به این بنده خدا جلوشو بگیرن که به اینجای دست برادرم یه دونه گرز آتشین خورد و دنبال دستمال میگشت که اینجاشو ببنده، رفته بود جلوشونو بگیرن که اینو نزنن چون از اقوام بود. گفتن اینو نزنینش ولی گفتن نه این باید حق الناس داره، این خیلی خیلی باید عذاب ببینه تا وقتی که راضی بشن، یعنی و اینو به من اونجا نشون دادن شب اول قبری که
مال این بنده خدا که فوت کرده بود، که بعد که من تو این دنیا اومدم رضایت گرفتم و انشاءالله که خداوند از سر تقصیراتش گذشته باشه. و من رضایت که گرفتم، البته بعدن که من برگشتم تو این دنیا و دنبال رضایت رفتم برای اون آقا، چون اون آقا هم از اقوام بود، اون خانومی هم که حقش ضایع شده بود از اقوام بود. و من رضایت که گرفتم و انشاءالله که خداوند این آقا رو بخشیده باشه، که البته فکر میکنم بخشیدتش، چون بعدها خواب دیدم که اون آقا اومده خونه من و از من تشکر میکرد و جوان شده بود. و این آقایی که میگم فوت کرده بود عصا دستش بود و یعنی زمانی که فوت کرده بود خیلی پیر بود، اما وقتی که من خواب دیدم اومده خونه من جوان شده بود، اما وقتی تو باطلاق بود همون به صورت پیر بود و پیرتر هم شده بود، یعنی خیلی پیرتر و فرسوده تر از چیزی که زمان فوتش بود شده بود، فقط به خاطر اینکه با اینکه نماز میخون و خیلی خداپرست بود به خاطر حق الناس. بعد از این آگاهی که کنار من بود، نوری که کنار من بود و هادی من بود، به من گفتش که میخوای بقیه جاها رو هم ببینی، بقیه کسای دور و بر خودتو ببینی یا فامیل یا اطرافیانو ببینی تا بفهمی مثلا چه کاره هستن، چه جورین، بیشتر درک کنی. بعد در حینی که داشت میگفت یهویی من در یک صحرایی فرود اومدیم که پر از یخ بود، صحرای پر از یخ، یعنی نه کوه داشت، نه جوی آب داشت، نه خاک داشت، انگار زیرش حالت صحرا و روش درک داشتم که یخبندانه و یه آقایی رو وسط این یخبندان دیدم که داشت به خودش میلرزید، ابروهاش، بدنش، تمام لباش، گوشش یخ زده بود و داشت میمرد و زنده میشد، قلبش منجمد میشد و زنده میشد و این خیلی عذاب میکشید و جیغ میکشید و هیچ کس نبود صداشو بشنوه و من از این نوری که کنارم بود آگاهی پرسیدم که چرا این کارو کرده و اینو درک کردم. به من فهموندن که این به خاطر اینکه حق الناس خیلی افراد روی گردنشه و حتی اینم من گفتم چرا مثلا یک حق الناس دیدیم آتش بود، یک حق الناس مثلا دیدیم که اینجا به صورت اینکه داره سرما میخوره و به صورت خنکیه و گفت چون این از آتش بدوره به خاطر اینه که نطفه این آقا پاکه و به اصطلاح مادرش زن پاکیه و پدرش پاکه، به خاطر همین این آقا چون به اهل بیت ارادت داره به خاطر همین اینو از آتش دور کردن و مثلا بهش آتش نمیدن، مجازاتش آتش نیست و قرار بود اون آقا 100,000 سال اونجا باشه و بعدش بیاد در جایگاه بهتری قرار بگیره که مثلا حالت برزخی، جایی که مثلا برادر مرحوم هم بود یا کسای دیگه بودن اونجاها مثلا زندگی کنه. و در حینی که صحبت میکردیم اون صحنه رو دیدم، من خیلی حالم بد شد و گفتم دوست دارم برادرم رو دوباره ببینم، که همینی که تو ذهنم همینو گفتم و تو ذهنم همینی که اراده کردم که برادرم ببینم، دوباره توی باغ برادرم ظاهر شدم و اونجا برادرم رو دیدم و خیلی باز خندان و خوشحال بود و خیلی راضی بود و خیلی خیلی از اینکه توی بهش هست خوشحال بود. فقط تنها ناراحتیش همون باغی که نصف سوخته بود همون بود که دوست داشت اون ور باغش هم آباد بشه. بعد به من اونجا مادر بزرگم که کنار برادرم بود به من گفتن، به من فهموندن که دختر خاله من 4 ماه بعد به جمع اونا میپیونده و به من گفتن که زهره فوت میکنه و تصادف میکنه، فوت میکنه و میاد اینجا. و من خیلی ناراحت بودم از اینکه زهره فوت میکرد و بعد که توی باغ بهشت پیش برادرم بودم، چون اون یک طبقه از بهشت بود، نه طبقه بالا ولی یک طبقه متوسط از بهشت بود که هم خونه داشت و هم
باغ داشت و هم درختان میوه‌ای داشت که هر درختش میوه‌های مختلفی داشت و جوی آب در داخل باغی که برادرم بود وجود نداشت، ولی تو باغ مادر بزرگم یک رودخانه آب زلال و گوارا بود که من قبلا گفتم که داخلش آب بازی کردم و بسیار لذت بردم. خونه‌ای که مال برادرم بود دیدم، یه خونه‌ای بود با دیوارهای شیشه‌ای انگار. دیوارهای بسیار شیشه‌ای بود و جالب اینجا که توی خونه تخت داشت و برادرم گفتم که تو که مگه اینجا مرده ها میخوابن، روح هم میگه میخوابه که تخت دارین؟ گفت نه، ما به عادت زمینیمون دراز میکشیم، بعضی موقع ها دراز میکشیم، بعضی موقع میشینیم. تخت و صندلی داشت و بسیار آرام بخش و لذت داشت و هر غذایی هم که اراده میکرد همونجا جلوش موجود میشد و میخورد. و خونه مادر بزرگم هم یک قصر بسیار خیلی بزرگی بود که من داخلش اجازه نداشتم برم، فقط از دور درک میکردم که این قصر پر از نوره، پر از نورای لذت بخشه و من گفتم که من میخوام برم به اون نور بالا که از اول تونل داشتم به آخر تونل باید میرسیدم. همه اینا رو من تو تونل دیدم، یعنی به وسط های تونل، انگار از آسمون اول وسط های تونل بود. بعد گفتم من میخوام برم اون بالای تونل که اونجا یک نوری که اونجا هست. بعد مادر بزرگم به من فهمون که تو اگه اونجا بری از دنیا میری کامل، و اون نور واقعی اون نور عشق خداونده که تو اگر بری اونجا یعنی که میتونی وجود خداوند رو درک کنی و از این دنیا میری، فوت میکنی. و من و هیچ کدوم اونا دوست نداشتن که من فوت کنم، با اینکه خوشحال بودن از دیدن من، ولی دوست داشتن من رو سر بچم باشم و خود منم همینو دوست داشتم. اما تقدیر الهی، اون نوری هادی که کنار من بود به من فهمون، گفت تو چون سر زایمان رفتی 3 مورد حق و ناس کردنت هست، باید این حق و ناس هایی که گردنت هست باید اینا رو یا مجازاتش رو بشی، یا اینکه ببینیم مثلا با ثوابایی که داری هی به هی بشه، یا اینکه به اصطلاح تو سر زایمان که چون مردی پاک هستی. فقط همین 3 مورد حق و ناسی که گردنت هست فقط مونده که تو باید به اصطلاح مجازات بشی و حاضری مجازات اینا رو ببینی؟ من گفتم بله، من اینا رو میبینم، ولی اگر برگشتم که برم حلالیت بطلبم. و این 3 مورد حق و ناسمون یه موردی بود که من کار ثبت انجام میدادم. بعد پرونده یک بنده خدایی رو منشی من، کارمند من، اشتباه ثبت کرده بود و اون آقا به اسمش آقای باقری هم بود. اون آقای باقری بی سواد بود بنده خدا، ولی خب اومده بود، بنا بود، تو کار ساخت و ساز بود، اومده بود یه شرکت ثبت کنه برای خودش که به اصطلاح پیمانکاری برداره. بعد این آقا منشی من اشتباه ثبت کرده بود براش و موضوعشو اشتباه زده بود و ثبت شده بود و اون آقا اذیت شده بود و رفت تغییرات بزنه. تغییراتش 1 سال طول کشید و اون کسی دیگه هم که تغییرات زده بود کلی پول ازش گرفته و اونو اذیت کرده بود و اون آقا مثلا از دست من ناراحت بود که چرا کارمند من نظارت نکردم و اشتباه بود و اون آقا فوت کرده بود، آقای باقری، و اونجا گرفتار بود و یک پولی که من در راه ساختن مسجد داده بودم اونو از من گرفت تا منو بخشید. اونجا من درک کردم که اون آقا اونجا گرفتاره و اون ثواب من رفت برای او آقا هیبه شد. و یک مورد دیگه که به من نشون دادن، یه خانومی بود به نام نوشین حمدی که نمیدونم الان صدای منو میشنوه، منو میبینه یا نه، ولی من به این خانم یک آقایی اومد توسط من به واسطه من، این خانم دوست من بود، اومد 1 میلیون تومان به این خانم قرضی داد. بعد این خانم به اصطلاح یک سفته به من داد، سفتش در وجه من بود. بعد من سفتش رو رفتم اجرا گذاشتم چون پول اون آقا رو نداده بود و اون زمان نداده بود، اما بعدها با خود اون آقا
پولشو داده بود. اون آقا به من چیزی نگفته بود، ولی من تا اجرایات ثبت و جلب این خانم رفتم. اونجا از دست من ناراحت بود، چرا با اینکه من پول او آقا رو داده بودم بعد تو جلب منو گرفته بودی، ولی من نمیدونستم که اون پول او آقا رو داده. و اونجا باز خیلی از نمازهای شبی که خونده بودم در ایام نوجوانی همه رو به اون خانم دادم تا اون خانم زنده است، ولی اونجا روح برزخیش در عذاب بود، ولی با اینکه زنده بود اونجا روح داشت، روح برزخی داشت و به خاطر کارهایی که کرده بود در عذاب بود. کار حق الله داشت و حق الناس داشت و اون نماز شبایی که مال من بود گرفت و بسیاری از گناهاش رو که حق الله بود از بین رفت. و یک مورد دیگه حق الناس که بود، من غیبت یک نفر رو کرده بودم که مثلا پشت سرش قضاوت ناعادلانه کرده بودم و غیبت اون نفر رو کردم که وقتی که برگشتم به دنیا ازش حلالیت طلبیدم، ولی اگر حلالیت نمی طلبیدم اونجا توی برزخ انگار گفتن حدود 10,000 سال گرسنگی می کشیدم به خاطر اون قضاوت هم که کرده بودم و اون غیبتی کردم. ولی وقتی که اومدم به این دنیا برگشتم اون خانم رو پیدا کردم و باش صحبت کردم و منو حلال کرد به خاطر اون غیبت و اون گفت تو اگه این ستا رو چیز کنی الان خیلی جای خوبی داری، باید بمونی همینجا، تقدیر الهی اینه که تو در همین سن 30 سالگی فوت کنی و نباید زنده بمونی. اصلا تقدیر این بوده، مقدر این بوده که بچه مامان تو مثلا 5 تا از بچه های مامانت فوت کنن. مادر من 8 تا بچه داره که 3 تا الان برادران زنده هستن در غیر و 4 تا از برادران فوت کردن و منم قرار بوده فوت کنم در سن 30 سالگی که و من در همینی که نور به من میگفت، اون کنار من بود، اون شخصی که آرام بخش بود و من دوستش داشتم، اون منو دوست داشت، به من گفت، من گفتم دوست دارم ببینم جسمم در چه حاله، دخترم در چه حاله و در حینی که گفتم سریع برگشتم به این دنیا و قسمت بیمارستان دیگه از اون حالت برزخ و اون تونل نور دیگه ندیدم اونا رو و برگشتم رو سر جسمم و من همینطوری گوشه راست اتاق عمل بودم و میدیدم که یک همون آقایی که قبل از این که من عمل کنن و روح از تنم خارج نشده بود، از کالبد خارج نشده بود، دیدمش، انگار حس میکردم این آقا هستش و سفید پوش و قوی هیکل بود، همینطوری رو سر من ایستاده بود. بعد اونجا دکتر تازه اومده بود، از صبحانه خوردنش اومده بود، داشتن بخیه میزدن و من اون صحنه یه چیزی جالبی که اونجا دیدم، دل و روده خودم رو دیدم که مثلا میتونستم داخل شکمم ببینم، روده‌هامو دیدم و دلمو دیدم و رحممو دیدم چجوری خون ریزی میکنه و از کجاش پاره شده و اینکه اینو درک کردم که سلول‌های شکم من چجوری هستن و زنده هستن و در حین حال مثلا زبون دارن، چجوری بگم، اینا شخصیت دارن، زبون دارن و اینکه من اونجا درک کردم که من چقدر چربی داره بدنم، چربیای بدنمو، چون من اون موقع خیلی وزنم زیادتر بود، چربیای بدنمو درک کردم اندازش چقدره و بعد از این که برگشتم به این دنیا، بعد که حالم بهتر شد، بعد چند وقت که بیمارستان رضوی رفتم و آنالیز چربی بدنمو رو دستگاه رفتم انجام دادم و همون مقدار چربی که من اونجا دیده بودم توی آنالیز بدن واقعا همون بود و بدون اینکه 1 گرم 2 گرم کمتر یا بیشتر باشه. بعد من قلب خودم هم دیدم که چجوری میزد و دیدم که بطن راستم افتادگی داره، دریچه قلبم بطن راستم افتادگی داره و اونجا که داشتن اینا بخیه میکردن 1 سیم داخل بدن من جا گذاشتن. من دیدم که یه دونه از اون سیمای که داشتن بخیه میزدن سیم مفتولی و سیمای مخصوص بخیه زدنه که اضافهش رو تو بدن من جا گذاشتن، مثل اینکه قرقره رو مثلا چیز میکنی، مثل سوزن رو نخ میکنی،
بعد دومش رو بزرگتر گره میزنی و ادامه اون نخ میمونه تو پارچه و نمیدوزن. این همینطوری مونده بود و همون باعث شده و بعدها من عفونت کنم که هرچی بهشون میگفتم سیم جا گذاشتیم میگفتن نه. که بعد دکتر زنان زایمان بعد 10 روز از این که از زایمانم گذشته بود رفتم و اون سیمو در آورد. دوباره منو عمل جراحی کرد و سیمو در آورد. بعد اون صحنه که دوباره من توی حواسم به سمت دخترم رفت که دخترم در چه حاله و دخترم خیلی آروم و بی صدا تو اتاق کنار جای نوزادا و کف پاشم مهر زده بودن، نخ بسته بودن و بچم اونجا آروم قرار گرفته بود و مثلا چشاشو بسته بود. بعد اونجا به من گفت که مامان منو تنها نذار و بچه به من گفت مامان منو تنها نذار و با اینکه مثلا نوزاد بود تازه به دنیا اومده بود ولی با من حرف زد. میگو خواهش میکنم منو تنها نذار، بگو نبرنت. و خودش داشت دعا میکرد، التماس خداوند میکرد که بی مادر نشه و انگار میدونست که قراره بی مادر بشه بچه. و من خیلی دلم شیرین اومد بچه، خیلی دلم شیرین اومد و گفتم من جونم رو فدات میکنم، من التماس میکنم منو نگه دارن. ولی مقدر شده بود، به من گفتم به تقدیر تو اینه که در 30 سالگی بمیری. و بعد رفتم سراغ مادرم که ببینم حس که مادرم چی کار میکنه. مادرم همینطوری داشت صحبت میکرد و ناراحت بود، گریه میکرد و هی داشت امنیجی میخوند با خانمای دیگه که تو نشسته بود، داشت صحبت میکرد که برای دخترم دعا کنین. بعد من اونجا یه چیزی رو درک کردم. اون نوری که کنارم بود، راهنمایی که کنارم بود، به من گفتن که تو یه گردنی زمرد گم کردی. گفتم بله گم کردم. بعد گفت که به من زندگی کردم اون صحنه رو، اون شخصی که تو خونه من بود و گردنی زمردی که من گذاشته بودم تو میز تلویزیون که بعدم ببرم بفروشم به خاطر هزینه‌های بیمارستان و بارداری، و من دیدم قشنگ برداشت و اون لحظه رو انگار باش زندگی کردم. برداشت و گردنی من رو برد به یک خانومی، به یک جای فروخت و که اون خانوم خرید اونو و حتی دیدم اون خانوم کیه، اسمش چیه، خونش کجاست، آدرسش چیه و حتی دیدم که اون خانوم تا چند وقت که گردنی منو گردنش مینداخت قارچ گرفته بود، قارچ گردن گرفته بود و تمام گردنش عفونت کرده بود و اون گردنی بود که مادرم به من یادگاری داده بود که مادر من از پول زحمت کشیش اونو زمردش رو گرفته بود، طلا کرده بود و به اصطلاح به من داده بود که برای روز مبادا دستم باشه. و من اونو دیدم که مثلا اون کسی که خونه من بود مورد اعتماد من بود، چون من اون زمان خیلی رفت آمد، موقع بارداری خیلی رفت آمد میکردن که چون من بارداری سخت داشتم که مراقب من باشن و من به همه شک کردم الا به همون کسی که باید شک میکردم ولی به اون شک نکردم. ولی اونجا در این تعجب به من نشون دادن که کی برداشته و حتی کجا فروخته و من گفتم مهم نیست. اینجا گفتم مهم نیست، اون انقدر کارهای بدی کرده که دیگه به این نمیرسه که بخوایم باش حساب کتاب کنیم. ولی من متوجه شدم که کار چه کسی بود و بعدها که به این دنیا برگشتم دیگه حواسم جمع‌تر بود. بعد اونجا توی حیاط بیمارستان همسرم رو دیدم که با خواهرش صحبت میکرد و داشت و خواهرش میگفت چه دماغ کوچولوی قشنگی داره، انگار دماغ عملی به دنیا آمده. اینو پشت تلفن داشت میگفت و خوشحال بودن از اینکه این بچه سالم و صحیح به دنیا آمده. و من یه چیزی رو اونجا درک کردم، ناخودآگاه کشیده شدم سمت خونه یکی از اقوام درجه 2 میشه بگم، درجه 1 هم میشه بگم، که اگه خودشون ویدیوی منو ببینن میفهمن من با چه کسی هستم، که ایشون دشمن من هستن و خیلی من رو قضاوت کردن و خیلی با من بد رفتاری کردن و همیشه بد من رو میخواستن، یعنی در زندگی در حیات و تا همین الانم فکر میکنم همین حس باشه.
و همیشه منو ناجور قضاوت کردن و اینکه من درس خوندم، دانشگاه رفتم، رشته حقوق رفتم، وکالت خوندم، حسادت میکردن نسبت به من. من اونجا دیدم که این خانوم یه خانومی بود با دختر خانومش که رفته بود برای من طلسم مرگ گرفته. بعد جالب اینجایه که روزی که من بیمارستان بستری شدم، دختر این خانوم یک سره به من زنگ میزد و حال من رو میپرسید یا پیام میداد و زمانی که من عکس بچه رو فرستادم، گفتم من از کما در اومدم و الان سالم هستم و بچه به دنیا آمده، دیگر اصلا تا همین الان پیگیر من نشده. تا الان که بچه من 7 سالشه دیگه پیگیر من. و اونجا من درک کردم، دیدم این خانم داشت با دخترش تلفنی صحبت میکرد، میگفت که زنگ بزن ببین زنده است یا مرده، این همه پول طلسم مرگ دادم، این چرا هنوز زنده است؟ بعد گفت نه، من زنگ زدم پرسیدم، گفتن حالش خیلی بده و از اتاق عمل هنوز بیرون نیومده و انشالله که میمیره و اونا دوست داشتن من بمیرم و خوشحال بودن از این که. بعد تو گفتن میمیره دیگه چیزی بهش تعلق میگیره؟ گفتن نه، چون سرزایمان مرده فکر نکنم کسی دیه بده سرزایمان بمیره و خوشحال بودن از این که من میخوام بمیرم. بعد اون دختر خانوم به اون خانوم که مادرش بود گفت تو چرا میخوای همه بمیرن؟ و یک نوع عذاب وجدان گرفتتش و تلفن رو قطع کرد. بعد من در حینی که اونجا دیدم خیلی ناراحت شدم و اون به اصطلاح نگاه من، بدن من رفت خونه اون خانم حدود 200 کیلومتر با بیمارستان امام رضا و مشهد فاصله داره که من این صحنه رو دیدم و درک کردم که برای من طلسم مرگ گرفتن تا من زودتر بمیرم، تا از دست من راحت بشن، که چون یک حق و حقوقاتی از یک شخصی رو ضایع کرده بودن، من اگه زنده میموندم اون حق و حقوقات رو از اونا میگرفتم و واقعا بعد این که زنده موندم رفتم اون حق و حقوقات رو نقض کردم و گرفتم برای اون بنده خدایی که حقش ضایع شده بود. مربوط به من نبود، مربوط به کسی دیگه بود، چون من درس وکالت خونده بودم. از همین میترسیدن که من یک روزی بر علیهشون اقدام کنم، اقدام قضایی کنم که حق این بنده خدا که حقش پایمال شده رو بگیرم و بیشتر به خاطر این دوست داشتن من بمیرم. یعنی اینو درک کردم تو ذهنشون چی بود و حسادت میکردن به من. و در اینجا من دختر برادرم رو دیدم که تو خونه مادرش داشت جارو میزد خونه مادرشو و اون موقع هنوز ازدواج نکرده بود، دختر برادر مرحومم. و چون من صبحش عکس فرستاده بودم، دیروزش عکس فرستاده بودم که رو ویلچر بودم که میرفتیم سونوگرافی و اینا، برای من خیلی دعا و اونجا داشت از ته دل دعا میکرد، میگه خدایا عمه من زنده بمونه، عمه من زنده بمونه و هیچ اتفاقی براش نیفته و خوشحال بود از ته دل. عمیقاً من خوشحالیشو درک کردم که این خوشحاله از این که من یک دختر دارم میارم و او با دختر من مثل خواهر میشه و اون بازی میکنه با دختر من و واقعا هم اینجور شد. وقتی که من بچه به دنیا آوردم او یک سره اصلا همش این بچه رو پاش بود، به شیر میداد با شیشه مثلا، خیلی بهش کمک میکرد. و از این قضیه که گذشت، بعد من که دوباره به جسمم منتقل شدم، یعنی اومدم سمت جسمم، یعنی توی بیمارستان. اونجا حالم خیلی بدتر شد و دنبال تخت آیسیو برای من میگشتن و میگفتن بیمارستان امام رضا تخت آیسیو خالی نداره، باید انتقالش بدیم بیمارستان قائم. اینجوری صحبت میکردن و علائم حیاتی من خیلی پایین تر شده بود. بعد که پایین تر شده بود من یهو دوباره کشیده شدم توی تونل و رفتم تونل و مرگم خیلی نزدیک بود. یعنی میگفتن دیگه این الان تموم میکنه، اگر این که بهش خون نرسه و خونم نبود که اوی مثبت، من گوری خونیم اوی مثبت بود، مثلا بیمارستان و اون بزرگی اوی مثبت نداشت به من خون تزریق کنن و دنبال خون از بانک خون بودن. دنبال خون توی بانک خون بودن که به من خون برسونن و اینکه سولفات یک ساله به من میزدن، چون من فشارم هم نوسان داشت، سولفات میزدن و اینکه چون دیابت بارداری هم داشتم
قندم یک سره بالا میرفت و هیچ چک میکردن انسولین بزنن به من. و در همین حین که با اینکه داشتن بدن منو میدوختن و اون سیمم جا گذاشته بودن، ظاهرا حال من دوباره بدتر شد. انگار مثل اینکه ایست قلبی کرده باشم برای چند لحظه. من به سرعت کشیده شدم دوباره داخل یک تونلی و از همون سقف بیمارستان، سقف اتاق عمل که بودم، کشیده شدم دوباره وارد تونل. این بار هم همون تونل نور بود، اما یکم فرق داشت. این بار اطرافش پر از درخت بود، یعنی نور و درخت و زیبایی و آبشار و همه اینا با هم بود. اونجا فکر کردم دیگه من رفتم دیگه. وقتی که نور و آبشار و مثلا حالت یه جایی رو میدیدم که، و این راسته که میگن سر زایمان مادر بمیره تمام گناهاش آمرزیده میشه، به خاطر همین بود که من اونو درک کردم، اون نور. و یعنی اونجام درک میکردم و اون هادی کنار من میگفت به خاطر اینکه تو سر زایمان بودی و سر زایمان فوت کردی و سر زایمان داری از این دنیا میری و درد زیادی رو متحمل شدی، تمام حق و لات بخشیده شده. و به خاطر همون اون جنگل و اون درخت ها، و من چون عاشق جنگل و درخت و حتی صدای پرنده ها، آواز پرنده ها بودم. بعد یه چیز دیگه که خدمتتون عرض کنم، من کلا تو دنیا خوشروزیم. یعنی خدا رو شکر هر جا که برم روزیم قبل از خودم میره. و این به خاطر اینکه من از بچگی همیشه سوره واقعه رو میخونم و اونجا که بودم من به صورت صوت خیلی زیبایی سوره واقعه رو شنیدم. سوره واقعه رو شنیدم که خونده میشد و از سوره الرحمن شنیدم و سوره واقعه رو شنیدم که خیلی، و من لذت میبردم. اصلا لذتی که اونجا داشتم به هیچ وقت تو این دنیا اون لذت به هیچ عنوان قابل درک نیست، برای احدی قابل درک نیست. و من خیلی خوشحال بودم و تنها نگرانیم و ناراحتیم بچم بود که من دخترم بی مادر بزرگ میشه. و لحظه ای که به اصطلاح رفتم از تونل نور و داشتم به سرعت عبور میکردم، میرفتم به سمت به اصطلاح آسمون اول و یک جایگاهی رو، حالت زمین نبود، سطح مسطحی بود، ایستاده بودم اونجا و این که میدیدم به اصطلاح واسطادم که ببینم تکلیف من چی میشه، من مثلا میرم بالاتر یا نه. و یه دفعه یادم از امام حسین اومد اونجا که ایستادم. و من سال گذشتهش رفته بودم کربلا، سال 95 کربلا رفته بودم و از امام حسین خواسته بودم که یه دختر به من یه دختر بدن، دعا کنه من دختردار بشم. من دختر خیلی دوست داشتم و برادرزادام هم که دختر بودن خیلی دوست داشتم، کلا عاشق دختر بودم و دختر بدم. و یک لباس هم دست دوستم دادم انداخت زری و من خودم هم رفتم کربلا بعد از دوستم و اونجا دعا کردم زری امام حسین و زری حضرت ابوالفضل که دختردار بشم. و به این نوری که کنار من بود، همراهی که من بود، گفتم امام حسین نمیتونه منو شفاعت کنه، خدا به من عمر دوباره بده؟ بعد گفت نه تو جات خوبه. اصلا اون نور، اون هادی که کنار من بود دوست نداشت من برگردم به این دنیا، به خاطر اینکه میگفت میری گناه مرتکب میشی بعد آلوده برمیگردی، ولی الان پاک هستی. تو از کجا میدونی دفعه دیگه که مردی با بار گناه نمیری، نیفتی جهنم، باید خیلی مراقب باشی. و چون دید من بهشتی هستم اونجا، دلش نمیخواست که به اصطلاح من برگردم. گفتم من میخوام مادر بزرگم و برادرم رو دوباره ببینم، که رفتم سمت و همون که اراده کردم من جای مادر بزرگم بودم. و اون جایی که مادر بزرگم بودم خونه مادر بزرگم شلوغ بود، همون خونه‌ای که تو بهش بود. من مادر بزرگم اونجا دیدم، من مادر پدر بزرگم شیخ اکبر که 110 ساله بوده، بهش میگفتن بیبی مرجان، اونجا دیدم که خانومی بود که اونجا جوون بود ولی میفهمیدم، میدونستم، درک میکردم این همون مادر بزرگه
و خودشون هم خودشون رو معرفی میکردن و به من گفتن تو باید بری و اونا همشون دعا میکردن که من باید برم. من اونجا که ایستاده بودم توی جایگاه باغ مادر بزرگم، چون مادر بزرگ من مادرم بسیار خانم مؤمنه و محجبه‌ای بود، خیلی به اهل بیت اعتقاد داشت و خیلی ایمان داشت. اونجا امام حسین و حضرت ابوالفضل رو من دیدم که داشتن از دور می اومدن و من حس می کردم یک نور سبز، مثلا سبز دنیوی نبود، برای همین من سبز خیلی دوست دارم الان. یه نور بسیار سبز خیلی آرام بخش دارن از دور میان و پشت سرشون هم یک لشکره. بعد مادر بزرگم گفت اومدن برای دیدن تو، برای شفاعت تو. که اون نوری که کنار من بود، من اینو درک کردم که نزدیکتر که اومدن و امام جعفر صادق هم من درک کردم که تو همون باغ مادر بزرگم بود. و اونجایی که من درک کردم که چون من خیلی به امام حسین ارادت دارم، خیلی، یعنی از اون سال همیشه پیاده میرم کربلا، میام نه به خاطر این که مثلا بگم رفته کربلا، نه، این عشق حسینه که منو میکشونه. من پا پیاده از اینجا، امسالم با دخترم رفتم، با سواری رفتیم مهران، از اونجا پیاده رفتیم کربلا و اون عشقی که نسبت به امام حسین داشتم منو نجات داد. و به خاطر اینکه از بچگی برای حسین محرم که میشد، مادرم میگفت محرم نباید آهنگ گوش بدین، باید سینه بزنین، باید عزاداری کنین، محرم نباید، باید احترام داشته باشین. تو روزه ها، تو مجلسه ها میرفتم گریه میکردم و اونجا من دیدم آقا داره میاد سمت من و یه چیزی رو بگم، اونجا زمین نبود، مسطح نبود، داشت میومد ولی روی زمین نبود پاهاشون. و من خودم هم اینجوری انگار بالاتر از سطح وایستاده بودیم، مثلا اونجا زمین نبود، خلأ بود اما بهش بود، اما درخت‌ها بودن. بعد اونجا که دیدم آقا امام حسین، من درک کردم، فهمیدم که گفت این دختر، این فاطمه اومده حرم من، زیارت من، دعا کرده خدا بهش دختر بده، حالا خودش بره دخترش بمونه. و اونجا با حضرت آقا ابوالفضل شفاعت منو کردن پیش خدا که یه عمر دوباره خدا به من بده، یک منتی بذاره و خدا عمر من که 30 سال مقدر شده بود، من تا 30 سال زنده میمونم، حتی من اینو درک کردم. نور کنار من گفت تو خیلی عذاب میبینی تو دنیا، تو بری خیلی به خاطر این بچت عذاب میبینی، کلا تو زندگی عذاب میبینی، قضاوتت میکنن، دلتو میشکنن، خیلی عذاب میبینی، ولی اگه میخوای فقط به خاطر بچت بری برو، اما 10 سال طول میکشه تا تو به آرامش برسی. و خیلی و دوست نداشتن که من برگردم، ولی امام حسین اونجا شفاعت منو کرد و به من فهمون، من درک کردم که امام حسین برای من دعا کرد. و همینطوری که داشتم نگاه میکردم مادرم رو دیدم، نشون دادم که مادرم داشت گریه میکرد و لحظه ای رو دیدم که منو دارن خاک میکنن و خاک سپاری خودم رو دیدم و دیدم چه کسانی خوشحال بودن، چه کسانی ناراحت بودن. دخترم رو دیدم و مادرم و خودم از این که منو خاک میکردن، مادرم اینجوری گریه میکرد، خیلی ناراحت بودم، بیقرار بودم. و اونجا با اون اینجا من منکر، من دوست داشتم برگردم، ولی اون هادی که کنار من بود دوست نداشت من برگردم، اون دوست داشت من بمونم اونجا. بعد به من گفت که اونجا بری شیطان میاد، مراقب باید باشی که گول شیطان رو نخوری، که مراقب باید باشی که خدا رو بپرستی، از راه بدر نشی. بعد وقتی که نوری که کنارم بود، همون هادی راهنمای من، به من گفتش که تو دنیا بری باید مراقب باشی که شیطان از راه بدرت نکنه
و حق الناس و حق الله گردنت نمونه. و به هر حال دوست نداشت من، چون من بهشتی بودم، اون بیشتر دوست داشت که سر زایمان فوت کردم بمونم و هیچ احساسی نسبت به این که بچه من بی مادر میشه نداشت. اون فقط احساسش نسبت به من بود. میگفت تو میخوای از من بگذری، فداکاری کنی، بری به خاطر بچت. و خودم اگر بچم نبود دوست داشتم اون دنیا رو برم. و چیزی دیگه خدمتتون عرض کنم بگم که من قبل از این تجربه‌ام از مرگ خیلی میترسیدم. یعنی فکر میکردم اصلا اون دنیا رو قبول نداشتم. فکر میکردم وقتی که میمیریم، مثلا با اینکه قرآن میخوندم، نماز میخوندم، فکر میکردم برای حاجتهای دنیویمونه دارم میخونم. فکر میکردم این دنیا اگه نخونم همین دنیا پاشو میخورم. میگن داره مکافات تو این دنیاست، یا جدیدن ها میگن کارما، که این اشتباهه. ولی میگفتم پاشو میخورم. من اینجوری خدا رو عبادت میکردم، فقط برای اینکه خدا از من راضی باشه من پاشو نخورم. نمیدونستم که از مرگ میترسیدم. فکر میکردم آدم که میمیره و جسمش اونجا متلاشی میشه، از اینکه جسم من متلاشی میشد. و مثلا من تو درس پزشک قانونی هم خونده بودم توی دانشگاه که جسم مثلا جمود نعشی میگیره، بعد چه جوری میشه، بعد از 24 ساعت چه جوری میشه، بعد از 30 سال آفرینش پایان مییابه و انسان تبدیل به خاک میشه. من از این میترسیدم و از اینکه شب تو قبر تنها باشم و همه برن منو تنها بذارن میترسیدم. ولی وقتی که این تجربه رو داشتم، الان اصلا از مرگ نمیترسم. الان حتی اگه شب تنها برم قبرستون نمیترسم، چون میدونم که از اینکه بمیرم و اینکه منو تو قبر بذارم، میدونم که اصلا اون جسم هیچی متوجه نمیشه. وقتی هم که من اونجا از بدنم خارج شده بودم، از کالبدم، هیچ حسی نسبت به کالبدم نداشتم. تنها حسی که داشتم نسبت به مادرم و دخترم که تازه به دنیا آمده بود. فقط به همین 2 نفر حس خوب داشتم که من زنده بمونم، به خاطر مادرم و دخترم، و به خاطر اینکه مادر من مثلا قصه نخوره، این همه داغ بچه نبینه، داغ فرزند نبینه. و هیچ حسی نسبت به اون کالبد نداشتم، مثلا غریبه بود، هیچ حسی نسبت بهش نداشتم. و اونجا که این میفهمون و آقا امام حسین اونجا که اومد شفاعت منو کرد و گفت خداوند یک عمر دوباره‌ای به این فاطمه خانم عطا کنه که بچه‌شو بزرگ کنه و سر و سامون بده بچه‌شو و مادری کنه برای بچه‌ش. و چون اومده زیارت من و از من خواهش کرده، به زیارت من اومده. بعد به من فهموندن، درک کردم که من اگر اونجا میموندم، امام رضا هم به دیدن من میومد، چون من زیارت امام رضا زیاد میرفتم و تا شب تا صبح تو زیارت بودم. بعد اون نوری که کنارم بود منو کشون به سمت روستای خودمون که قبر برادرم بود. بعد من دیدم که خاکسپاری خودمه و اگر میمردم نشون میداد که مردن من به چه نحو بود. خاکسپاری من بود و مادرم خیلی گریه میکرد و برادرام خیلی گریه میکردن، بچهای برادرم، و همه ناراحت بودن از مردن من. و مادرم خیلی به حال دخترم دلش میسوخت که دختر من بی مادر شده. و اونجا رو من درک کردم که شب اول قبر امام رضا علیه السلام به دیدن من میاد و اونجا نمیذارن من مثلا عذاب ببینم یا مشکلی چیزی برای من پیش بیاد که گرفتار بشم. بعد یه چیز دیگه که من درک کردم اونجا، افرادی که از آشناها بودن توی برزخ میدیدمشون، 2 چیز رو من اونجا درک کردم که الان لازم میدونم بگم. یکی این که کسی که با یخ و داشت قندیل میشد عذاب میدید، با سرما و آتش سمتش نمیرفت، به خاطر محبت اهل بیتی بود که داشت. و اون نفری هم که داشت به صورت یخ میزد، فقط به خاطر اینکه به حرمین امام‌ها زیاد میرفت و ته دلش ذاتش پاک بود و اینکه اهل بیت رو قبول داشت و دوست داشت. ولی اونی که عذابش یکی بود مثلا با اونی که دیگه ولی آتش میگرفت،
به صورت آتش عذاب میدید، به خاطر اینکه اون محبت اهل بیت تو دلش نبود و اهل بیت رو مسخره میکرد و قبول نداشت، خدا رو قبول نداشت و اصلا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم به وجود خداوند منکر بود و اون به خاطر آتش با آتش مجازات میشد. بعد یه چیزی که من اونجا دیدم و درک کردم، یک قتلی که رخ داده بود توی چند سال پیش، در سال 64 تقریبا رخ داده بود، من اونو دیدم و اون سال 64 اون قتلی که دیدم این بود که یکی از آشناهای که حالا بعداً باشون صحبت کردم و دیدم این حرف درسته، یه بچه 6 ماهه رو به وسیله سم چغندر به قتل میرسونه. سم چغندر داخل شیشه شیرش میریزه و تا مادرش میره بیرون برمیگرده این بچه رو میکشه و اینو من دیدم که این باعث مرگ اون پسر 6 ماهه شد و فقط به خاطر حسادت بود. و جایگاه برزخی اون خانم رو هم که این کار رو انجام داد و دیدم و خانمی هم که خودکشی کرده بود، اول گفتم، و اون آقا باعث خودکشی شده بود، او هم به همون نحوی که خودشو کشته بود خودشو دار زده بود با روسری توی برزخ. هر لحظه داشت خودشو دار میزد، هر لحظه داشت دار میزد و یه قبرستون بود که تو اون قبرستون همه عذاب میدیدن و تمام ریگا و تمام سنگایی که اونجا بود همه داشتن میسوختن و این خانم سوختن اونا رو درک میکرد، یعنی عذابشون، با اینکه سنش هم کم بود ولی اون عذاب رو میدید، مثلا درد اون سنگ ها رو داشت میکشید به جون خودش و هر نفر دیگه هم که خودکشی میکرد می آوردن تو اون قبرستون این درد اونا رو هم درک میکرد. بعد این دیدم من خیلی از اون صحنه پریشان شدم و برگشتم قسمت بیمارستان و توی بیمارستان که دیدم باغچه هایی که گل بود توی بیمارستان، گل ها و گیاهانی که و درختانی که اونجا بودن همشون زنده بودن، همشون زنده بودن، حیات داشتن، مثلا زندگی میکردن و خدا رو میپرستیدن و یک نورهای بسیار زیبا که نمیتونم اینجا بیان کنم، یک نور خیلی سبز آرام بخش و دورشون نورای رنگ و رنگ خیلی قشنگ اصلا تو این دنیا نیست. میدیدم که اینا در حال سپاس از خداوند بودن، سبحان الله میگفتن، سبحان الله میگفتن و خدا رو میپرستیدن. تمام موجودات زنده هستن، یعنی میله بیمارستان، تخت، حتی اونایی که ساختنی هستن، حتی اونایی که مثلا با دست کارخونه میسازن، مثلا از چوب به وجود اومده، چوب هم یک روز زنده بوده، حیات داشته، همه اینا زنده بودن. اینو درک کردم، هیچ موجود مرده‌ای تو این دنیا وجود نداره، هیچ چیزی جامدی وجود نداره. اونجا من اینو فهمیدم که حتی فلاکس چایی که دست مادرم بود زنده بود، یعنی درک داشتم که تمام موجودات شعور دارن، مخصوصا گلا شعور داشتن، گلایی که آب و این که میگن برگ گلی رو میکنی دردش میاد، واقعا درد میکنه. مثلا گلی رو میری، من از اون تایم به بعد دیگه نذاشتم نه خودم نه بچم کسی گل از توی خیابون بکنه جدا کنه، اونم دردش میاد و برای همین به گل خیلی علاقه دارم و الانم خودم همیشه به گلام سلام میکنم، باهاشون حرف میزنم، چون میدونم موجود زنده هستن تو این خونه. من اینو درک کردم که امام حسین و آقا حضرت ابوالفضل، آقا ابوالفضل العباس منو شفاعت کردن که من برگردم و وقتی که منو شفاعت کردن اینو درک کردم، من به سرعت نور، شاید به سرعت نور نگم، بیشتر از سرعت نور، از وسط سقف اتاق عمل وارد شدم و از توی گلوم وارد بدنم شدم
و اون اتاق عمل نبود وقتی که وارد شدم. خب یعنی جزئی از اتاق عمل بود ولی ریکاوری بود. من از سقف وارد شدم و منو که تازه آورده بودن داخل ریکاوری، ولی هنوز بدنم جون نداشت که مثلا صدا بدم، یا فقط میفهمیدم اطرافیانم چی دارن میگن، اما قدرت این که چشمامو باز کنم و قدرت این که بیرون رو ببینم نداشتم. تا تقریبا فکر میکنم 1 ساعت نیم ساعت اینجوری بود. و یه چیز دیگه که من یادم رفت بهتون بگم اینه که اونجایی که من زندگی کردم انگار من 1000 سال اون دنیا بودم. من خیلی اونجا زمان برد. من اونجا اصلا زندگی کردم. مثلا زندگی اینجا چیزی نیست، اینجا همش مجازه. یعنی این تایم، اینا سرعت سری میگذره، روز میشه، شب میشه. اونجا نه، اونجا مثلا تایمی که من تو بهش بودم برای خودم اونجا یک عمر زندگی کردم. پیش مادر بزرگم بودم، پیش فامیلای مادریم بودم. من اونجا یک عمر زندگی کردم. و قسمتی هم که تو برزخ داشتن عذاب میدیدن اونجا هم دیدم. و حتی اونجا یه چیزی که من نکته‌ای که یادم رفت توی صحرای برهوت بود، من یکی از آشناهایی که فوت شده بود اونجا دیدم. به خاطر اینکه چیزی که ندیده درک کردم، به این دلیل گناهش به این دلیل بود. چیزی که ندیده غیبت میکرد و تهمت میزد، اونجا کور بود و چشم نداشت ببینه. با همون توپ قیافش بود ولی کور بود. ولی خب اونا رو من مثلا در حد 1 ساعت 2 ساعت شاید مثلا اونجا درک کردم، دیدم و خیلی خودمم ناراحت بودم، اما عذاب اونا به من منتقل نمیشد چون من سر زایمان رفته بودم. به من گفتن، درک کردم که به خاطر سر زایمانم، ولی اگه عادی میرفتم و گناهکار بودم عذاب اونا رو هم درک میکردم. بعد که امام حسین شفاعت منو کرد، من از سقف به سرعت از سقف اتاق عمل برگشتم، از گلوی خودم وارد بدنم شدم و دیگه برنگشتم. بعد یه چیز دیگه که خدمتتون عرض کنم، مرگ اصلا وجود نداره. ببینید من گفتم قبل از این که بخوام مثلا روح از کالبد من خارج بشه، از مرگ میترسیدم. فکر میکردم خدایا من الان میبرن منو تو قبر میذارن، از قبر میترسم، اونجا تنها بمونم. شب میترسم منو بیان بزنن، مثلا آتش بزنن و اونجا مار بیاد منو بخوره، عقرب بیاد منو بخوره. میترسیدم که از نیش حیوانات میترسیدم. ولی وقتی روح از بدنم جدا شد فهمیدم مثلا مرگ وجود نداره. تازه ما به دنیا میاییم، تازه ما داریم میریم وارد یک زندگی جدید میشیم که این دنیا هیچ پوچه، این دنیا هیچ ارزش نداره، هیچ ارزش دل شکستن نداره، حق الناس نداره، ارزش این نداره به کسی تهمت بزنیم، ظلم کنیم، دل کسی رو بشکنیم، یا خدای نکرده مرتکب جرایم منافی عفت مثل رابطه نامشروع، زنای محسنه یا هر کاری. واقعا ارزش رو نداره که به خاطر چند تا گناه لذت بخشی که مثلا لذت داره تو این دنیا، اونجا سالها اسیر باشیم. واقعا ارزش رو نداره. تا میتونیم اینجا پاک باید زندگی کنیم و مرگ اصلا وجود نداره. من اصلا از مرگ نمیترسم.